234. سعید عقیقی، فیلمنامه اقتباسی. 20 نشست تخصصی، گالری پردیس سینمایی ملت. 34مین جشنواره بین المللی فیلم کوتاه تهران. به نام خدا، خیلی خوش آمدید به 34مین جشنواره بین المللی فیلم کوتاه تهران. فرهیختگان عزیز و علاقمندان به حوزه آموزش و پژوهش، ما برای امسال مجموعه 20 نشست 34 رو طراحی کردیم در معاونت فرهنگی و آموزش انجمن سینمای جوانان ایران که آقای پور اسماعیلی این مسئولیت رو دارن و با کمک همکارانشون این برنامه‌ها برنامه‌ریزی شده برای شما و ممنون از استقبالتون و توجهتون به مباحث که الان می‌خوایم سومین نشست رو برگزار بکنیم که ارتباط داره به مبحث نشست دوم و یه جوری امتداد اونه. خب راجع به ارتباط ادبیات و سینما خیلی صحبت شده، برخی این ارتباط رو نقض کردن، برخی خیلی ازش حمایت کردن، برخی هم ممتنع بودن نسبت بهش و نظر خاصی و نظریه پردازی حداقل در این حوزه نکردن. ما اینجا میخوایم راجع به ارتباط اونها در مقوله فیلمنامه اقتباسی صحبت کنیم. کسی که قرار این بخش برای ما صحبت بکنه از فیلمنامه نویسان بسیار مطرح سینمای کشور و از اساتید فیلمنامه نویسی موفق هستند. من همیشه این رو میگم، جایی که حالا حرف میزنم، خیلی سخته فیلمنامه نویسی بتواند فیلمنامه‌ای بنویسه که دیالوگ‌هاش بشن کوتیشن، یعنی تبدیل بشن به نقل قول. این خیلی کار سختیه که یه فیلمنامه نویس این کار رو بکنه و درست هم این کار رو بکنه، به تعبیر عام گلدرش این کار رو نکنه و همیشه در طی سالها باقی بمونه. خب خالق شبهای روشن، اون فیلمنامه که من هنوزم میبینم توی شبکه‌های اجتماعی دیالوگ‌هاش داره دست به دست میگرده و همش میتونه یه نقل قول خوب باشه. خواهش میکنم تشویق بکنید آقای سعید عقیقی. از اون ور باید برید. خب من تو این فقط اولش بگم که اون شکل در واقع این سخنرانی توضیح بدم که مأخذش چیه، از کجا میاد، چه راهکاری رو داره توضیح میده، مقدماتش رو بگم که بعد برسیم به آنچه که قرار ارائه بشه. قبل از اینا یک سوالی کردن خانم که نشسته بودن راجع به این که وقتی که در مورد آرامش در حضور دیگران، که وقتی که شما داستان رو تغییر میدین، خب با نظرات و تکلیف نظرات نویسنده داستان چه خواهد شد؟ این در واقع بخش اصلی بخش نخست رو تشکیل میده، یعنی مفهوم ادراک. اولا توضیح بدم این جلسه اصلا در مورد چی حرف میزنیم، با چه روشی. من فرضی ادراک کانتی رو به عنوان یه فرض اولیه، یعنی تحلیل منطقی عناصر رو توضیح میدم و بعد بر اساس اون میگم که وقتی که قرار اقتباس صورت بگیره ما چه مشاهداتی داریم، چه راهکارهایی داریم و فلسفه تحلیل منطقی اساساً از کجا میاد و چقدر این توی اقتباس به دردمون میخوره. نکته اول در مورد تعریف واژه ادراک. تفاوت ادراک با حس و آنچه که خیلی به دردمون میخوره اینه، حس عاملی کاملاً فیزیولوژیکه که از طریق محسوسات به بخشی توی مغز میرسه به نام کورتکس. ادراک ماهیت چیزیه که ما از طریق اشیا و محسوسات دریافت میکنیم. حالا ممکنه اون برداشتمون برداشت کاملی باشه، به اون برداشت میگیم واقعیت طبق قرار داد.
خب اگر برداشتمون یه زاویه دیگری از نسبت به موضوع داشته باشه، میگیم زاویه بیننده نسبت به واقعیت، یا زاویه قدما بهش میگفتن زاویه مدرک، یعنی کسی که ادراک میکنه موضوع رو. تفاوتش اینه که غالبا توی بحثایی که ما میکنیم نویسندگان جوان غالبا به این حس توی مرحله اول میرسن که از دو مرحله شروع میکنن. یک جمله مشهوری که من خیلی میشنوم، همه معتقد میگن که من توی فلان فیلم نمیخواستم این کارو بکنم، خب من نمیخواستم این موقعیت رو توضیح بدم. این نمیخواستم یک بار منفی داره، یعنی مدرکات چنان ضعیفن و محسوسات چنان قوی که شما مجبورین از احساسات و عواطفتون بر اساس اتکاب نفی صحبت کنید. یعنی شما تو خیلی از جلسات، حالا تو گفتگوها، تو این جشنواره، تو جای دیگه میبینید جلسه مطبوعاتی برگزار میشه، فیلمساز یا فیلمنامه‌نویس میاد میگه که ما نمیخواستیم اینجوری عمل بکنیم. این کاملا نشون میده که به جای اینکه تزی داشته باشه، اصولا در حال توضیح آنتیتزه. یه خورده تزترش، یه خورده دقیقترش، یه جور فرار به جلوه. یعنی چی؟ یعنی ما بر مبنای ادراکاتمون نیست که با یه موضوعی برخورد میکنیم، بر مبنای احساسات و عواطفی که عواطف منفی که قبلا آثار دیگر در ما بیدار کرده اند، داریم به اون احساسات داریم جواب میدیم. آن چیزیست که ما خیلی وقتا توی فیلمای فیلمنامه نویسا یا فیلمسازا میبینیم و خودشون هم هی روی این تاکید میکنن. این تاکید نشون میده که ماده اصلی رو که دارن باهاش کار میکنن درست دریافت یا به یک معنا درک نکردن. پس مفهوم اقتباس یک بخشش برمیگرده به داشتن فلسفه تحلیل منطقی، یعنی مربوط به ادراکات فردی. ادراکات فردی اگر بخوایم بیاریمش توی کانتکست یا کلان متن اقتباس، یعنی در قدم اول برمیگرده به مطالعه دقیق متن، که با این، چون واژه ریدینگ تو انگلیسی هم معنی خواندن میده و هم معنی درک کردن. یعنی ما مثلا توی آثار نقد ادبی میگیم که، یا آثار نقد سینمایی میگیم، آیا میتوان فلان که حتی ترجمه هم اینجوری کردن تو فارسی، آیا میتوان فلان فیلم را خواند، که در واقع ترجمه تحت لفظی نادرستیه، منظورش اتفاقا درک کردنه، یعنی رسیدن به مفهومه. خب اگر بریم سراغ مسئله بعدی، یعنی اینکه شیوه های مطالعه چجوری تفاوت میکنه، نکته مهم اینه که اگر برگردونم بحث رو با یه مثال از کتاب حرف های همسایه از نیما یوشیج، که به همه پیشنهادش میکنم اگر نخوندن حتما بخوننش، چون به رغم عنوان خیلی سادش حاوی بسیار نکات ریزی در مورد ماهیت برخورد با جهانه، میگه که و خیلی فرق داره که شما دیدن حقیقت برای اینکه در حقیقت بمونین یا دیدن حقیقت برای اینکه ازش عبور کنین. نکته مهمم تو اقتباس اینه، ما کتاب میخونیم که بگردیم دنبال یه داستانی برای اقتباس، یا اینکه نه، عادت کتابخوانی داریم و طی عادت کتابخوانی میرسیم به یک داستانی که میفهمیم به درد اقتباس میخوره. بسیار طی این سالا پیش اومده که به شیوه کاملا فایده‌گرا و در واقع دور زننده تاریخ، خیلی از دوستان به من میگن که آقا شما کتاب میخونی یه قصه ای نداری به درد اقتباس بخوره؟ گفتم اون وقت حالا به درد اقتباس ممکنه بخوره، ولی به درد اقتباس کننده اصلا نمیخوره. یعنی چی؟ یعنی اینکه اون درکی که اقتباس کننده داره با کسی که اومده انگار از پشت ویترین فایده گرایی اون قصه رو ببینه و تبدیل بکنه به یک فیلم کاملا متفاوته. نکته بعدی که لازمه توضیح داده بشه، بحث یافتن داستان مناسب در حال مطالعه است. مثلا توی بحثی که آقای دکتر دهخانی کردن، که من خودم خیلی یاد گرفتم، خیلی نکات ریز و جالبی توش داشت توی بحث مقایسه داستان آرامش در حضور دیگران و فیلم و یه اشاراتی به داستان شازده احتجاب و فیلم. نکته مهم توی این ماجرا اینه که داستان شازده احتجاب رو کارگردان دریافت کرده، اما به شکل همسط با داستان، یعنی اولویت با داستانه. یعنی شما وقتی که فیلم رو میبینید همش دنبال این میگردین که
این اون داستان انگار داره برای شما به زبان تصویر روایت میشه. اگر از منظر کارگردانی اینو توضیح بدم، این در واقع بهش میگن دکوپاژ استاندارد که یک مرحله پایین‌تر از دکوپاژ خلاقه. دکوپاژ استاندارد یعنی این که ما هممون میدونیم که مثلا دکوپاژ کلاسیک از اینجا شروع میشود که لانگ شات هست، میدیوم شات هست، بعد مثلا همه اینا رو هم توی سه جلسه همه میفهمن، ولی کیه که اجرا کنه توی کلاسیک؟ لانگ شات هست، بعد مثلا میدیوم شات هست، بعد کلوز اپه. خب اما نکته مهم اینه که آیا وقتی که داریم این داستان رو به این شیوه روایت میکنیم، آیا متوجه هستیم که یک جاهایی ما به لانگ شات احتیاج نداریم، یک جاهایی ما به کلوز اپ احتیاج نداریم، یک جاهایی ما میتونیم یه لانگ شات خلاق داشته باشیم که دو سه منظور رو با هم برسونه، مثل همون لانگ شاتی که از پشت از روی شونه ثریا قاسمی میدیدیم فضای پیرامون رو که ماهات بودیم، کل فضای خونه رو میدیدیم. اگر بریم وارد اقتباس بشیم، اون وقت تو مرحله بعد هنگام مطالعه به جنبه‌های تصویری دقت بیشتری میکنیم. نکته مهم توی این بحث اینه که یک سوال اصلی، یک چه داستان‌هایی هستند که اون داستان‌ها به چارچوب معینی از بیان تصویری نزدیکن. معنای بلافاصله‌اش اینه ادراکی که ما از داستان داریم چطور میتونه صورت بگیره. یک فرضیه‌ای هست که الان به شکل نظریه در اومده، اون هم اینه، میگن شاهکارهای ادبی برای فیلم شدن مناسب نیستن. چرا؟ به دلیل اینکه یک، وقتی شما دو مدیوم متفاوت دارین، مدیوم اولیه که ادبیات باشه و متکیست به ساختار زبان و اون متکیست بر کلمات، همواره روی تصاویر سنگینی خواهد کرد. این مشکل رو مثلا آقای فرمانروا تو داستان ذهنیت‌گرای شازده احتجاب داره که یک جایی از طریق صدا مثل صحنه تصادف با درشکه داره سعی کرده حلش بکنه، اما تو جزئیات موفق، اما در کل توی بهترین حالت همسطحه و یک جایی هم حذف صورت گرفته که در عمل کمکی به ماجرا نمی‌کنه. اما نکته مهم اینه شما وقتی که یک داستان رو میخونید، قدم اول اینه، قبل از این که وارد بحث نگارش فیلم نامه بشیم، در قدم اول اولین راهکاری که براش متصور هستیم اینه که چطور میتونیم با تغییر جزئیات روح کلی داستان رو حفظ کنیم. این جواب سوالی که خانم کردن در مورد بحث آرامش در حضور دیگران. میگن وقتی جزئیات رو تغییر میدین، خب نظر نویسنده چی میشه؟ نظر نویسنده که غلام حسین ساعدیه و خیلی هم از این اقتباس راضی بود، بحثش اینه که چطور این به لحاظ سینمایی تأمین میشه. چون یک نویسنده، یک داستان نویس اگر با هنر آشنا باشه، اونقدر باهوش است که میدونه که دو تا مدیوم متفاوت دارن، در واقع یکی داره به دیگری تبدیل میشه. بنابراین این تغییرات رو میپذیره. نکته مهمتر از همه، اینکه چارچوب کلی داستانه که باید نویسنده رو جذب کنه، نه جزئیات. یعنی نکته مهم اینه که جزئیات قابل تغییرن، اما داستان وقتی چارچوبش تغییر بکنه، مثلا فرض بفرمایید آخر قصه در واقع روانشناختی آقای غلام حسین ساعدی، سرهنگ ناگهان حالش خوب شه، خب ناگهان سرهنگ حالش خوب شه و همه چی به خوبی و خوشی تموم بشه، شما ممکنه پایان خوش دریافت کرده باشین، اما با توجه به قراردادی که داستان به شما میده و نوع قراردادی که فیلم تا اون مرحله پیش برده، احساس رو دست خوردن، احساس توهین شدن بهتون میکنه. چرا همچین اتفاقی میفته؟ علتش کاملا روشنه. علتش اینه که ما توی فرض اقتباس پیروی از قرارداد رو داریم. اون وقت میتونیم تمام جزئیات داستان رو تغییر بدیم، اما قرارداد کلان داستان رو میتونیم حفظ بکنیم. قرارداد از کجا به وجود میاد؟ از برایند دوتا عنصر. دوتا عنصری که کسی که اقتباس میکنه اول باید اونا رو درک کنه. به انگیزه شخصیت ها و نوع کنش ها در شکل کلان که قرارداد رو میسازن دست نزنه. نکته بعدی به موقعیت و منطق جاری در تصاویر، در قصه، به اونم دست نزنه. یعنی به سوالهای اصلی که اصطلاحاً لاگلاین یا دو سطری رو یا خلاصه داستان رو میسازن، اگر اونا رو دستکاری بکنه، عملاً داستان به یک سمت دیگری خواهد رفت. خب تا اینجا اگر بخوایم بحث رو جمع بندی بکنیم، نکته مهم اینه نویسنده
وقتی که داره اقتباس میکنه، حتی فیلمنامه اورجینال هم مینویسه همینطور، ولی وقتی داره اقتباس میکنه حواسش باید به تحلیل منطقی چارچوب کلی داستان باشه. در قدم اول سندروم غرق شدن در جزئیات چه تو سینمای بلند ایران و چه تو سینمای کوتاه ایران پاشنه آشیله. یعنی اگر بخوایم در این رو در دو سطر توضیح بدیم، در دو سطر معین، یعنی قصه رو بخوایم در دو سطر معین توضیح بدیم، داستان یک فیلم در این مرحله، چه فیلم نامه کوتاه چه بلند، شامل دو تا عنصر اصلیه. نخست ایده محرک. ایده محرک تعریفش اینه، رخدادی که داستان را به راه میاندازد. مرحله دوم آنچه که اصطلاحاً بهش میگیم ضربه نهایی، رخدادی که داستان را میبندد. تمام این وجه مشترک فیلم کوتاه و بلنده. و یه چیزی هم خدمتتون بگم، به عنوان عضو کمیته انتخاب همین جشنواره میگم تو بخش داستانی، بالای 90% اصولاً فیلم ها با عرض شرمساری در مرحله ایده محرک باقی موندن، بعد در ایده محرک میچرخن و میچرخن و میچرخن دور خودشون و ناگهان تیتراژ میاد. احساس رودست خوردنی که اینجا به بیننده دست میده نتیجه رابطه ناقص ادراک و حسه. یعنی همون نکته اولی که عرض کردم، انگار نویسنده یک جایی به این نتیجه رسیده که رابطه منطقی بین ضربه نهایی و ایده محرک اصولا نباید وجود داشته باشه. توی فیلم بلند اینا به شکل موتیف یا نقش مایه تمام اثر رو در بر میگیرن، توی فیلمنامه کوتاه با گسترش صرفا یک ایده که همانا ایده محرک است پیش میرن. یه مثال مشهور توی آرامش در حضور دیگران اینه که یه آدمی هست توی مرکز ماجرا، یک بیماری روانی داره که از اول که وارد میشه این بیماری وجود داره. بعد آروم آروم میبینیم فقط این بیمار نیست، این بیماری تسری پیدا میکنه توی جامعه‌ای که خانواده سرهنگ و افراد دوروبرشون رو دربر میگیره، با اون گسترش کار میکنه. حالا مثال نقش مایه رو باز از همون فیلم بزنم، همین صحنه ای که مشاهده کردین اگر دوستانی نبودن، صحنه ای رو نشون دادن که کلفت خونه آمنه داره آب میده به مرغ قبل از اینکه سرشون رو ببره. این دقیقا همون نمای انتهای فیلمه که اون سرهنگ رو به شکل یک آدم مچاله شده و یک توفاله اجتماعی، سرهنگی که زمانی به قول خودش کیابیایی داشته، به عنوان یک توفاله اجتماعی این بار منیژه هست که به جای اینکه از میگرده و لیوانی پیدا نمیکنه، دستش رو از آب شیر آبی که از شیر میریزه پر میکنه و دوباره همون کنش رو به نوع دیگه‌ای تکرار میکنه و تصویر فیکس میشه. اینقدر براش اهمیت داره اون تصویر، یعنی تکرار اون موتیف، که این تصویر رو فیکس میکنه به عنوان تصویر نهایی فیلم. بنابراین نسبتی وجود داره بین ایده محرک و ضربه نهایی. قرارداد یعنی ارتباط دقیق بین ایده محرک و ضربه نهایی در یک راستای منطقی. این جمله‌ای که من این جمله اخیر که گفتم به نظر میاد که خیلی جمله ساده ایه، به نظر میاد خیلی جمله ساده ایه، در اجرا بسیار کار سختیه، نیازمنده بیشتر ادراک تا عواطف. خیلی کار سختیه ولی سعی میکنم. میگن یه بار دیگه تکرار میکنی این جملاتو، میگم خیلی کار سختیه، من اینا رو برای یه بار حفظ کردم. اما یه نکته بهتون بگم، این در واقع گسترش داستان عبارت است از رابطه بین ایده محرک و ضربه نهایی از یک مسیر منطقی یا از یک راستای منطقی. یعنی اینکه شما توی مسیری که دارین حرکت میکنید، که این بسیار در فیلم‌های کوتاه اتفاق میفته، از اون بیشتر تو فیلم‌های بلند. یه مثال براتون میزنم، یه نفر یه بچه‌ای پیدا میکنه، این به شکل فیلم بلند وجود داره، یه نفر یه بچه‌ای پیدا میکنه یا یه اتفاقی میفته، یه نفر اتفاقی میمیره، اینا دور خودشون میگردن و این مثلا دقیقه 30ه، اینا دور خودشون میگردن و میگردن و حالا چیکار کنیم، هی با هم دعوا میکنن و دعوا میکنن دعوا میکنن. تو فیلمنامه اصطلاحا به این میگیم دعوا نویسی. یعنی وقتی شخص ما داستانمون توی سطح رخداد پیش نمیره، از طریق دعوا نویسی یک مسکنی برای داستانمون به وجود میاریم، یعنی به طور مداوم از طریق دعوا نویسی داستانو پیش میبریم.
یا از طریق متلک انداختن آدم‌ها به همدیگه یا فوش و فوشکاری داستان پیش یا صحنه کتککاری که شما که در جریان یکی از راه‌های بسیار مشهور در زمینه ماسمالی کردن ضعف و پوشاندن معایب داستانه که هیچ وقت هم پوشانده نمیشه به طور کامل. نکته مهم اینه بعد راهکاری که مثلا در انتهای داستان وجود داره اینه که مثلا اون جسدی که پیدا کردیم اتفاقی که افتاده مثلا به این نجیم روزن که طرف اینو نگه به مثلا اون آدم هایی که منتظرین اینن که بفهمن مثلا اون رخداد چی بوده. بعد تو خیابون سوار ماشینه مات نگاه میکنه تیتراژ میاد بعد از 90 دقیقه. یا اینکه راهکارشون یا راهکارشون اینه که شما مثلا چیز کنید مثلا فرض بفرمایید که راهکار دم دستشون اینه که مثلا این بچه رو بدن مثلا همسایه. خب بعد تکلیف اون 55 دقیقه 60 دقیقه ای که اینا دور خودشون میچرخیدن چی شد؟ جواب اینه، جواب کاربردی و منطقیش اینه که چطور بین ایده محرک و ضربه نهایی وقتی راهبردی وجود نداره، یعنی شخصیت ها دقیقه 20 همون جایی هستن که دقیقه 80 هستن، همچین اتفاقای اجتناب ناپذیره. حالا برگردیم به همون رابطه، چون تمام بحث من باز شده همون فرضیه دو سطری اولی است، یعنی چیزی که به شما تحلیل منطقی میده، چیزی که شما بهتون ارتباط عاطفی و تماتیک میده. اگه دقت بکنید این توی فرهنگ ما جاریه که ما به جای اینکه خود داستان رو تعریف بکنیم خیلی وقتا شروع میکنیم به توصیف کردن چیزایی که دور و بره و کلا به درد نمیخوره، یعنی به درد تعریف داستانمون نمیخوره. این میاد تو راستای مفاهیم و ایده هایی که توی داستان وجود داره، چون یک بخشی از بحثی که ما میکنیم در مورد سینمای کوتاه و باید جنبه کاربردی داشته باشه. نکته مهم داستان اینه، یک سوال، آیا ایده محرک شما رو محدود میکنه یا چشمانداز جدیدی به وجود میاره؟ این سوال به رابطه ادراک و حس برمیگرده. اگر شما پاسخی بدین که من دارم محدود میشم و رعایت ایده محرک داره خفم میکنه، یعنی شما مبادلتون با موضوع بس مبادله کاملا حسیه. به همین دلیل هم است که توی فیلم 15 دقیقه‌ای میسازیم 11 تا صحنه زائد تو فیلم هست که هیچ کمکی به کل داستان نمیکنه، چون مبادلهشون حسیه. میگن در واقع در نهایت نویسنده به شما میگه من دلم میخواست اون کلاغه رو داشته باشم، حالا که جایگاهش کجاست؟ من دلم میخواست این آدمه پشیمون بشه. در واقع کاملا کلماتمون توی تحلیل منطقی بار حسی دارن، بار ادراکی ندارن، یعنی در واقع مبادله منطقی در این تحلیل صورت نگرفته. حالا برگردیم به بحث اقتباس از داستان. این نکته مشترک بین فیلمنامه اوریجینال و اقتباسی بود. از اینجا به بعد وقتی شما یک داستان رو میخونید، اولین نکته‌ای که باید بهش توجه بکنید اینه، یک دفترچه یادداشت وجود داره که اصطلاحاً بهش میگیم دفترچه یادداشت فیلمنامه نویس. اولین نکته اینه که شما باید یه تا جایی که میتونید برای خودتون اینو توضیح بدین توی اون دفترچه، یک چه چیزی در این داستان برای ما اهمیت دارد. اگر به این سوال پاسخ بدهید، در این صورت به این نتیجه خواهیم رسید که آیا آنچه که برای شما اهمیت داشته و به نظرتون در مرکز داستانه، آیا واقعا برای نویسندم در مرکز داستان بوده؟ الان این انطباق تو داستان ساعدی و فیلم تقوایی وجود داره. به رغم همسانسازی و ایجاد موقعیت، یعنی هر دو با هم، به رغم این همسانسازی اما و تغییراتی که به وجود اومده، اما سبک سینمای تقوایی معادل یا ترجمه تصویری کامل اون چیزی نیست که توی قصه غلام حسین ساعدی وجود داره. تغییراتی در واقع اتفاق میفته براش، مثل صحنه مشهور رژه، که نکته جالب اینه که صحنه مشهور رژه که توی داستان اشاره بهش نشده، نکته جالب موضوع اینه یکی از مهمترین صحنه های فیلم هم هست، یعنی تمام آنچه رو که در واقع بخشی از داستان ساعدی سعی میکرد توضیح بده رو تقوایی به لحاظ بصری و گرامری هم داره توضیح میده. یعنی چی؟ یعنی میگه این یه سرهنگیه
که یک توهم واضحی در مورد گذشتش داره و الان به یه آدم توفاله تبدیل شده و اینکه کات میکنه رژه رو به میخانه به همین دلیله. نکته مهمش هم اینه، شما از طریق کنتراست های تصویری آفتاب نور شدیدی که روی چهره سرهنگ میندازه با کنتراست تیره‌ای که نماهای نزدیک رژه سربازان رو توضیح میده، این کنتراست رو شدیدتر هم میکنه و به فیلمی که ظاهراً جنبه کاملا رئالیستی داره، یعنی داره یه فیلم واقعی گراست، یک جنبه تخیلی میده. این با قرارداد فیلم همخانه. چرا؟ قرارداد فیلم این بود، ایده محرک این بود، سرهنگی که دچار بیماری روانی است، بنابراین این لحظه تخیلی کاملا منطقیه و توی قرارداد داستان جای میگیره. بنابراین اگر شما این راهکار رو دنبال میکنید به این نکته توجه کنید که توی اقتباس داستان اگر کاملا تحت تأثیر یک داستان هستین، اول به این دقت بکنید که نقطه تمرکز داستان کجاست. یک مثال براتون بزنم که توی سینمای خودمون خیلی سابقه داره. یه نویسندهی به طور مداوم داستاناش ترجمه شد به نام ریموند کارور که بخش قابل توجهی از فیلم‌های کوتاه از این کارهای کوتاه نویسنده اقتباس کردن. نکته مهم کار این داستان نویس مدرن اینه که او شاید ضربه نهایی رو در یک لحظه در حد یک جمله توضیح میده. مثلا قصهش اینجا، مثلا تحلیل‌ها و توصیف‌های زیادی داره، اما مثلا در انتهای داستان میگه و پسر بچه که از خیابان رد میشد تصادف کرد و مرد. این خیلی شاید گول زننده باشه برای کسی که میخواد از این داستان اقتباس بکنه که داستان رو به همین روشی که کارور داره توضیح میده به همین روش سینمایی بکنه. خطر مهم اینه که اون صحنه توی داستان با حذف بسیاری از مقدمات صورت گرفته برای اینکه اون ضربه در جای خود اثر بکنه در قالب یه جمله، در حالی که اون توصیفات پایه‌ای که قبل از رسیدن به ضربه نهایی وجود داره اصولاً سینمایی نیست، یعنی به چیزهای دیگه‌ای تو داستان مربوطه. به همین دلیل هست که داستان‌های مدرن برای تبدیل به فیلم کوتاه بسیار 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 سخت راه میدن، به این دلیل که الان عرض کردم. ظاهر خیلی ساده‌ای دارن، ظاهراً میگیم که خب یه فیلم کوتاه مثلا به اصطلاح امروزا خورده پیرنگ یا شخصیت محور مثلا از توش میاد بیرون، اما نکته مهم اینه که اون داستان قراردادش با قرارداد کلانی که شما به لحاظ تصویری اعمال میکنید بخش قابل توجهی از ذهنیت گراییش از بین میره، جای اون رو یک سری تصویری که شما باید انتخاب بکنید میگیره. بنابراین راهی نخواهید داشت جز دستکاری در بسیاری از جزئیات داستان. این باز گسترده جواب سوال شماست، یعنی اتفاقا ما برای وفاداری خیلی وقتا ناگزیریم از دستکاری. چه سوال خوبی پرسیدیم، میدونید طراح ورکشاپ خوبیه، سوالش میگم مقدمه بحث جالبی شد. آره احتمالا یه فرض دیگه‌ش هم وجود داره، اینکه احتمالا من اصلا حرفی نداشتم بزنم، اون رو بهانه کردم که یه جوری این جلسه پیش بره، ولی از شوخی گذشته اصل ماجرا اینه که این سوال کلیدی در زمینه اقتباسه. بنده با سابقه 15 سال خیانت به داستان داستایفسکی در 5 سال اول در معرض این سوال بودم همیشه که شما به چه حقی داستان داستایفسکی رو عوض کردین؟ اولی چیزی که باز در مورد اقتباس باید بگم که من ناگزیرم از توضیح و تکرار این، یکیش اینه که شما وقتی که داستان رو میخونید آیا داستان رو میخونید به این قصد که ازش اقتباس کنید، یا چون داستان خوان هستید از تعداد قابل توجهی از داستان یک سری رو انتخاب میکنید. من از تعداد داستانهایی که تا به حال خوندم میتونم به 50 یا 60 تا داستان اشاره بکنم که اینا قابلیت اقتباس دارن. بسیاری داستانای دیگه خوندم که اینا داستانای بسیار درخشانین، فی نفس ادبیاتن، قابلیت تبدیل به داستان ندارن، قابلیت تبدیل به فیلم ببخشید ندارن. حالا نکته مهم این ماجرا اینه که چه چیزی این رو توضیح میده. ما با عناصری مثل ذهنیت گرایی، مثل تغییر موقعیت و مثل رابطه بین ایده محرک و ضربه نهایی کار داریم.
و حالا تو مرحله بعد که تازه از طریق تحلیل داستان این رو به دست میاریم که چه معادلایی میتونیم جایگزین بکنیم، تازه میریم به مرحله، یعنی مرحله ادراک داستان بود تازه، مرحله بعدی ادراک اقتباسه، یعنی اینکه چه چیزایی تو این داستان رو میتونیم نگه داریم، چه چیزایی رو میتونیم حذف بکنیم. خب چند تا عامل، چون باز تو بحث فیلم کوتاه هست، چند تا عامل خیلی تأثیر میذاره. یک، فشرده کردن. فشرده کردن کاملا چندگان است، یعنی فشرده کردن زمان، مکان و رخدادها توی فیلم کوتاه عنصر اصلی است. همچنان ما تو داستانهای مختلف، بعد سروران بنده هنرجویان فیلمنامه‌نویسی غالبا میان میگن، دیگه نمیگن یه داستانی نوشتیم، میگن یه دو خطی دارم براتون تعریف کنم ببین خوبه یا نه. بعد میگن یه آدمیه هر روز میره سر کارش، میگم همینجا وایسا، هر روز میره سر کارش رو چجوری نشون میدی؟ چند روز تو فیلم، ببین توی فیلم چند روز میره سر کارش، شما اینو همینجوری میگین، چون در واقع دریافت تو دریافت حسیه، در حالی که اقتباس نیازمنده، یا اقتباس یا اساسا چیدن دو سطری نیازمند ادراک منطقیه. هر روز میره سر کارش رو چجوری نشون میدین؟ چند بار از خونش در میاد میره سر کارش؟ اگه این رو به سینما برگردونین اصلا این جمله رو به معلمتون نمیگین، یعنی به دوستتون نمیگین، تو ذهنتون هم حذفش میکنین. یه آقایی، یه فیلم داریم 10 دقیقه، یه آقایی 8 روز میره سر کارش، روز نهم یعنی صورت مسئله اساسا ایراد داره، یعنی از اینجا میتونید این تغییر رو کاملا شاهد باشید. یعنی متوجه میشین که مثلا اگر توی داستان میگه، مثلا آقای چخوف میگه که پاول پاولویچ هر روز از سر کار خود به اداره ثبت از 2 کوچه رد میشد، روز 14 یا 15 همی که به خانه جدید آمده بود، یعنی میخواد بگه تازه با این محله آشنا شده بود، اما هیچ کدوم از اینا چه تو فیلمنامه بلند و چه تو فیلمنامه کوتاه هیچ نسبتی با بیان تصویری ندارن. این عنصر کلیدی رو بهش میگیم فشرده کردن. اینا عنصرهای پایه تبدیل داستان به فیلمنامه هستن. نکته بعدی، چه به لحاظ زمان و چه به لحاظ مکان فیلمنامه های توضیح داده میشه راجع به داستانی، میگه که یه شخصیتی هست که از یه تیمارستانی فرار میکنه، میره توی استادیوم فوتبالی، بعد فرار میکنه وارد یه فضای جنگی میشه، بعد با یه نفر آشنا میشه، چاقو میزنه به یه نفر، یه درو باز میکنه، میبینه تو سازمان ملله. خب حالا فکر میکنید که من اینا رو در جا دارم فل بداهه میگم، در حالی که بخش قابل توجهی از اینا آن چیزی است که دریافت کردم، یعنی بهم گفتن اینا رو. خب بعد میگم که خب این فیلم چند دقیقه است؟ میگه 10 دقیقه. به لحاظ، حالا سوال بعدی، به لحاظ پروداکشن عنصر اصلی که تو این فرضیه شما دارین چیه؟ پاسخی براش وجود نداره. در واقع این راهکارهایی برای عبور کردن از فکرهایی که بلافاصله به ذهن میاد و با ساختار ادراکی ذهن شما میتونید از این عبور کنید. ساختارهای حسی ناخودآگاه به شما میگه هر چیزی که شما فکر میکنید از همه بهتره. در واقع ناخودآگاه هم ساختار ذهنش یه بخشی داره به اسم ناخودآگاه توجیهگر که شما هی به دنبال استدلالای ظاهرا منطقی میگردین، اما توی اصل موضوع وقتی دارین به داستان نگاه میکنین میبینید این فطرتا داستانه و ذهنیت گراست، به پاسخی توی اون داستان و برای تبدیل به فیلم نخواهید رسید. پس اولین عنصر شد فشرده کردن که شامل زمان، مکان و رخ داده. نکته دوم، مقوله ویرایش یا حذف، یعنی موجزسازی، و فقط این فشرده کردن در زمان و مکان و موقعیت نیست، چیزی شبیه کاری که تقوایی توی داستان آرامش در حضور دیگران انجام داده. یعنی بذارید یه مثال براتون بزنم که این مثال چقدر کمک میکنه به فضای داستان. ساعدی ملیحه رو، دختر بزرگتر رو، در حال رفتن به یک سفر نشون میده که به شکل میگه من میخوام برم سفر، بعد به شکل تمثیلی قرار این بمیره. ذکاوت تقوایی در کارکرد ادراکیش توی این اقتباس اینه،
مفاهیم ذهنی توی ادبیات اگر وجه عینی نداشته باشن قابل حذفن، یعنی پدیدارهایی که باید جنبه دیداری داشته باشن. سفر رفتن یعنی خارج شدن، چون توی داستان هیچ اشکال نداره، شما ذهنیت بعدی رو مثلا سفر مرگ رو میتونید تو ذهنتون بسازید، اما توی داستان این باید در واقع به شیوه درون ریز اصطلاحاً عمل کنه، یعنی باید با یه کنشی برگرده تو خود داستان. جای اون سفر تمثیلی خودکشی ملیحه رو گذاشته، از یه کنش دیگه هم استفاده کرده، از طریق اشمعزاز این فضا تا یک سری جزئیات تصویری مثل گربه‌ای که داره خون ملیحه رو لیس میزنه پیش رفته، یعنی جزئی جزئی جزئی. خب در نتیجه المان یا عنصر اصلی بیماری که در روان اغلب شخصیت‌هایی که ما می‌بینیم، چه زنها چه مردها و چه شخصیت سرهنگ و سالمترینشون منیژه است، همسرش وجود داره، شما توی اغلب این آدم رو میبینید همون عنصر بیماری رو گرفته و آروم آروم توی این داستان مدرن روانشناختی این رو به شکل تارنکبوتی گسترده کرده رو تمام بخشای فیلم نامه. خب حالا اگر شما دریافتی از مقوله فشرده کردن و ویرایش داشته باشین به معنای حذف، به یک مفهوم دیگه مفهوم اضافه کردن نکته‌هایی به داستان هم تو همین مقوله جا خواهد گرفت، یعنی آروم آروم متوجه میشین که مثلا حتی توی داستان 16 اعتجاب داستان توی در واقع 4 نسل روایت میشه، یعنی یه پدر بزرگ داریم، با جد بزرگ داریم، یه پدر بزرگ داریم، یه پدر داریم و خسرو خان. فرمانروا توی برداشت استانداردش سعی کرده اینا رو یه مقداری به 3 نسل تا جایی که ممکنه تقلیل بده، یعنی یه مقدار داستان رو فشرده تر بکنه. اما مشکلی که پیش میاد توی این بخش نیست، مشکل اینه که برای برجسته کردن نکاتی که اتفاقا توی داستان گلشیری شکلای درونی ذهنی و تمثیلی داره، جایگزینایی پیدا میکنه که این جایگزینها در واقع مفاهیمی هستن که خیلی از ایده‌های گلشیری رو به جای عمیق‌تر کردن به سطح میارن، مثل مراد که با حالت فلج بلند میشه و عکسای همه پادشاهان و جد بزرگوار خسروخان رو شروع میکنه به زمین زد، یعنی تقریبا تمام آنچه رو که گلشیری سعی کرده بود در قالب داستان حل بکنه تا یه حدی از طریق این عنصر میاردش توی سطوح قابل مشاهده داستان. استاندارد هست اما خلاق نیست. در واقع سطوحی که ما راجبش حرف میزنیم، یه بحثی داریم، حالا یه دوستی میگفت به شوخی، میگفت که در واقع 3 نوع دکوپاژ تو بحث کاری داریم، میگفت 3 نوع دکوپاژ وجود داره. 1 دکوپاژ فاقد دکوپاژ اصولا، یعنی دکوپاژ فلبداهه، دکوپاژ استاندارد و دکوپاژ خلاق. فاقد دکوپاژ یعنی این که سر صحنه میرن و به هر حال با دعای خیر مردم به هر حال یه سری تصاویر گرفته میشه. این در مورد نکته‌های مربوط به پیرنگ هم صدق میکنه، یعنی شما تو بحث اقتباس داستان اگر بهش دقت بکنید قراردادی در اختیار شما قرار میده که از طریق عناصر استانداردی مثل فشرده کردن، ویرایش یا حذف و اضافه میتونید این رو به یه شکل دقیق در بیارید. حالا اگر خلاقیتی وجود داشته باشه از اینجا به بعد هست، یعنی وقتی این درصد رو طی کردین از اینجا به بعد هست که اون خودشو نشون میده. ساختارهای کلی رو احتمالاً خیلی از دوستان، هرچند کتابای مهمتری وجود داره در مورد فیلم نانویسی که پایه کتاب داستان رابرت مکیه، ولی من نمیدونم چرا همه اول کتاب داستان رابرت مکی رو میخونن که احتمالاً کتاب پیچیده‌تریه و نیازمند مطالعه سری کتابای قبلی به عنوان مقدمه است که تو فیلم بلند هست. اون ساختارهای سگانه داره که بهش میگه شاه پیرنگ، یعنی رخداد بزرگ و قهرمان که اساره سینمای کلاسیک، فیلمنامه کلاسیک رو تشکیل میده. خورده پیرنگ که در واقع مجموعه از رخدادهای کوچیکه، تو شخصیت محور و
اساره سینمای مدرن رو تشکیل میده و ضد پیرنگ که تا حدی الگوهای پست مدرن و ساختارهای وارونه تبدیل شده تغییر یافته توی اونا میان بیرون. خب البته به شوخی باز مجبورم اینو بگم، یک دوست دیگه یک فرضی داره به نام جوجه پیرنگ که کاملا در مورد خود ما صدق میکنه، یه دونه ایده محرک دارن میرن باش فیلم 90 دقیقه میسازن که به وفور الان رو پرده است. حالا تو این ممکنه شما خدای نکرده ممکنه که در این جشنواره هم مقادیر متنابهی مشاهده بفرمایید از این نوع فیلم که در واقع همش بر مبنای یه ایده است. این که چه رخ دادی این ایده رو گسترش میده توش غایبه. داستان به شما کمک میکنه که این چارچوب رو نگه دارین و از طریق قوای خلاقه تغییراتی تو داستان به وجود بیارید که شما احساس بکنید که با یک پدیدار تازه به لحاظ عینی طرف هستید، نه ترجمه تصویری فوتورمان شده داستان صرفا. این باز جواب به یه سوال فرضیه که ما چجوری داستان رو تغییر میدیم؟ وقتی از مرحله فشردگی ویرایش هست و اضافه عبور کرد تازه به یه مرحله دیگه میرسیم. اگر داستان مربوط به جای دیگه ای هست و تاریخ دیگه ای، انطباق با جغرافیای تاریخی. یعنی اینکه مثلا شما یک داستان فرض کنید در دهه 1320 وقتی که قرار رو بیارید تو سال 95 بسازید کاملا عنصر متفاوتی خواهد شد و شما باید این عناصر رو از نو بسازید، نمیتونید عین اونو بردارید. ممکنه توی دکور یه سری چیز نکته‌ها رو به وجود بیارید، اما نکته مهم اینه که آیا عین اون دکور و فضا رو عیناً میسازید و آدم‌ها با یک سری مناسبات در جا فقط فیلم تاریخی می‌بینن بینندگان اون فیلم. یکی از راهکاراش اینه که مثلا شما وقتی از یه داستان خارجی اقتباس میکنید متوجه میشین که اتفاقا یه سری از چیزایی که تو داستان سلینجر و کارور کاملا بدیهی به نظر میاد وقتی شما این داستان رو توی تهران میسازین خنده‌دار به نظر میاد، اصلا تطبیق نمیکنه با فرهنگ کلانی که توی جامعه وجود داره. و بعد این فرضی که شخصیت‌های من خیلی متفاوتن با آنچه که شما می‌بینید فرق دارن اینجا جواب نمیده، به خاطر اینکه این نکته از طریق بومی سازی یا از طریق تطبیق با جغرافیای تاریخی خودش رو نشون خواهد داد. بنابراین اولین کاری که شما توی در واقع مرحله بعدی انجام میدین انطباق با جغرافیای تاریخیه. توی مرحله بعد که به نظرم مرحله کلیدیه شناخت دو عنصر اصلیه، یک شخصیت مرکزی، دو رخداد مرکزی. توی در واقع محور قرار دادن موضوعات همواره باید به این توجه کنیم که توی داستان ما چه شخصیتی چه کاری رو انجام میده و این دوتا یعنی کنش و شخصیت حرکت فیلمنامه رو میسازن و تا زمانی هم که این انطباق یعنی نسبت بین این دوتا صورت نگیره فیلمنامه ویژگی‌هایی رو که لازمه یه اقتباس خوبه توش به وجود نمیاد. باز به یه نکته دیگه اشاره کنم، مثلا توی فیلم‌های کوتاه به وفور دیده میشه داستان راجع به یه آدمیه، کار اصلی رو یه آدم دیگه انجام میده، بعد سوال اصلی اینه خب چرا این اصلیه؟ خب نتیجه این نوع فعالیت اینه ادراک نویسنده نسبت به موضوع کاملا حسیه، به مرحله یه مدرک هنوز نرسیده، به مرحله که متوجه باشه که منطق این جمله کلیدیه، خیلی یه مقداری چیزه، یعنی ما باش خیلی مشکل داریم، میگیم منطقی نیست. از جمله ها و گزاره های ساده اگر شروع بکنیم برای درک دو سطری اون وقت متوجه میشیم که فرض بفرمایید شما تو یک داستان فرض کنیم ابله داستایفسکی، منطقی نیست که شما از این یه فیلم 10 دقیقه‌ای به وجود بیارید، چون یک رمان بسیار بزرگه، این لازمش درک دقیق شما از دو سطریه. بعد متوجه میشین رخدادهای این داستان دو سطری اصولا نمیتونه توی، یعنی اگه دو سطریش کنین نمیتونه توی 20 دقیقه تموم بشه، توی 15 دقیقه تموم بشه. باز به مرحله بعدی برگردم، اولین چیزی که باز توی بحث
بعد از انطباق جغرافیای تاریخی توضیح دادم که رابطه شخصیت و رخداد بود، فقط این دوتا جدا از هم نیستن، نسبت اینا با هم دیگه. یعنی فرض بفرمایید که فقط اینجا رو یه تجربه شخصی میگم و قول میدم که آخریش باشه، توی داستان شب‌های روشن داستایفسکی یک شب دومی وجود داره که توی شب دوم دختر برای مرد توضیح میده که من کجا با این کسی که عاشق من هست آشنا شدم، و داستان میره توی فلشبک دختر. اولین چیزی که به ذهن من رسید برای این که طی 4 شب بتونم این تحول رو نشون بدم، ماندن در زاویه دید شخصیت معلم بود. بنابراین اون فلشبک رو درآوردم از توی فیلم، از توی فیلمنامه. یعنی احساس کردم که، بعد میگم که این نکته ای که بلاز رخ داد میگم با فشردگی زمان چقدر نسبت برقرار میکنه و با فشردگی مکان چقدر نسبت داره. توی داستان داستایفسکی این دختر و پسر میان روی یه پل توی شهرن، یه ساعتی با هم دیگه حرف میزنن، بعد هر کس میره خونه خودش. این اون انطباق جغرافیای تاریخیه که توی قرن 19 سن پترزبورگ منطقیه، تو تهران سال 2000-2001 باورپذیر نیست، پس باید تغییر بکنه. در واقع تک تک چیزایی که منوانا عنصر برشمردم دارم براش نمونه هاشو میارم، فقط توی این بخش که مثلا وقتی که شما یه شخصیتی رو احساس میکنید که این دوتا میتونن توی یه خونه باشن و این فضا خود به خود یه التهاب رمانتیک ایجاد میکنه و شما فیلم رو تو زاویه دید معلم پیش میبرید و تمام این 108 دقیقه از اول تا آخر توی دنیای ذهنی این معلم باقی میمونید، این نزدیکی تگه 4 شب میتونه به شما تحول بده، در حالی که رها کردن این آدم به حال خودش نمیتونست این تحول رو به وجود بیاره. یعنی این ساختارا دلیل منطقی داره توی اقتباس، دلیل حسی نداره. ببین یه نکته رو خدمتتون بگم، این ایده‌ای که من دوست داشتم اصلا مفهوم نداره، من به این نتیجه رسیدم که اینجوری منطقی تره، این جمله مفهوم داره. اگر به حفظ چارچوب داستان اشاره بکنم در مقوله اقتباس، میتونم به این نکته دیگه، نکته خیلی به نظرم مهم، اشاره بکنم که چارچوب داستان اول باید تشخیص داده بشه بعد حفظ بشه. مثلا داستان قراره یک دختر و عاشقش، قول دادم آخری باشه، یه داستان دیگه تعریف کنم، این یکی هم بگم، دختر و عاشقش 4 شب و یه رابطه بین یک مرد و یک زن، همین و دیگر هیچ. این آن چیزی است که میتونه روح داستان داستایفسکی رو هم منتقل بکنه توی این اقتباس. بنابراین یا یه مثال دیگه براتون بذارم، در اقتباس ناصر تقوایی از داشتن و نداشتن همینگوی در ناخدا خورشید، این اقتباس طوری صورت گرفته که تمام عناصری که برشمردم به لحاظ فشردگی داستان، چون این نکته رو بگم، تقوایی دو فصل آخر داستان همینگوی رو به طور کامل حذف میکنه توی داستان، چون بعدش جسد هری مورگان رو توی قصه همینگوی میارن از خشکی و هم به همسرش خبر میدن و یه مؤخرم داره. تقوایی با زخمی شدن ناخدا و مرگش که ما احساس میکنیم، با اون جمله بسیار هوشمندانه انتهایی که قهوه چی میگه، که این بمبک کشتی ناخدا، میگه انگار هیچ کی توش نیست، این سابتکستش، یعنی ناخدا مرد دیگه، لازم نیست بقیه رو توضیح بده. اینم یه نمونه دیگه از شکل اقتباس. توی بومی سازی و انطباق جغرافیای تاریخی، شما وقتی داستان، به نظر من یکی از نکته های اقتباس اینه که شما به تیتراژ نگاه نکنید، احساس کنید که دارید یک برداشت میبینید فقط. یعنی آیا میتونید با روح و روان و جغرافی این فیلم ارتباط برقرار کنید؟ اگه میتونید، اقتباس درست صورت گرفته. اگه هی مجبورین ارجاع بدین به یک چیز دیگه، خب این نشون میده که یه مشکلی در کاره. وقتی ناخدا خورشید رو میبینید، انگار این داستان تو بندرلنگه اتفاق افتاده، اصلا احساس نمیکنید که این مثلا باید مثلا جزایر مارتینیک مثلا باید باشه، احساس میکنید که کاملا بومی شده، دیالوگ ها تو همین مسیر پیش رفته.
قرارداد داستان توی همون شرایط و زمان و مکان حرکت میکنه، با اشاره، بعد میگم اشاره به زمان و مکان خیلی مهمه، با اشاره به یک جمله ای از اینکه یه نفر میگه که روزنامه آوردن حسن علی منصور رو کشتن، ما میفهمیم فیلم تو چه زمانی داره اتفاق میفته. یعنی دورترین چیزی که ممکنه به ذهن بیاد فیلمنامه نویس در واقع اقتباس کننده آماتور چی کار میکنه؟ میدونین که ما الان در دوره نخست وزیری منصور هستیم، این میشه دیالوگ شخصیت. خب در نتیجه قراردادهای کلان داستان باید شما رو از طریق ایده محرک آشنا کنه با اینکه انگار که شخصیت ها چاره دیگه ای ندارن جز این که در مسیر اون قراردادی پیش برن که شما در اختیارشون میذارید. یه فیلمی دیدیم توی همین کمیته انتخاب که بودیم، یه نکته توش ایده محرکش این بود، یه قرار گذاشته بودن، یه زن و شوهری قرار گذاشته بودن که ماشینشو